به نام ایران، پروین هستم از هموندان جنبش رنسانس نوذایی ایرانی. امروز در دانشگاه UBC ونکوور کانادا هستیم در کنار دوست هنرمندمون جناب مهرداد راهبر که ایشون هم از هموندان جنبش رنسانس نوذایی ایرانی هستند. امروز از تندیس زیباشون بری کردن و من از ایشون میپرسم که دیدگاهشون و آرمانشون برای این تندیس چی هستش و چی باعث شد، چه عاملی سبب شد که به این فکر رسیدن که این تندیس زیبا رو بسازن؟ با سپاس از شما پروین گرامی. من در مورد این تندیس چیزی که بگم اینه که این تندیس برای یه نمادی باشه که برای آزادی، برابری و احترام به بانوان جهان، به ویژه بانوان ایران، اینو طراحی کردم و ساختم و امیدوارم که این بتونه یه پیامی برای به ویژه تمام بانوان ایران داشته باشه که در راه مبارزه در راه مبارزه برای آزادی و برابریشون امروز در ایران تلاش میکنند یک اثری داشته باشه و منم به عنوان یک هنرمند تونسته باشم یک گوشه ای از این جنبش یا حرکت بانوان ایران رو پشتیبانی کنم. سپاس گزارم. جناب راهبر، یک بنده بسیار زیبایی در این تندیس شما قرار گرفته، میشه در مورد این گفته بکنید؟ این تندیس اگه میبینین 5 تا بانو این کره زمین که وزن زیادی داره و سمبل زندگی ما هست رو رو دستشون دارن و این تندیس این کره رو به صورت یک زندان ساختم که نماینگر یک زندانه که مانند یک قفسه و در درون این قفس یک پرنده هست و این پرنده هنوز در قفس هست و در بند هست. اون سیم‌هایی رو که در داخل کره می‌بینید نماینگر در بند بودن این پرنده است. در ضمن کارهای سازم داره می‌کنه از لحاظ ساختار اون کره و پرنده همونجور که می‌بینین به رنگ طلایی هست و نامش هم از پرنده طلایی که هنوز در قفس و در بند هست، ولی در نزدیکی‌های دیواره این قفس یا این کره هست که به طرف آزادی داره پرواز می‌کنه که نماینگر امید و رویاهای بانوان جهان و به ویژه ایران. سپاسگزاریم ازتون، امیدواریم که به زودی زود تندیس زیبایی اینچنین در ایران خودمون از سوی شما آماده بشه و مورد دید همگان قرار بگیره. سپاسگزاریم ازتون. درود بر شما، منم از شما سپاسگزارم. اینم یکی از رویاهای دیگر منه که یک روز یک تندیسی در ایران بتونم بسازم. موفق باشید.